بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول محمد و آله و اصحابه اجمعین. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت تمام شما همدیران و هموطنان عزیز و گرامی، قدرم امیدوارم که هر کجای باشین تن صحت و سلامت باشین. امروز میخوام برنامه را متفاوت از برنامه‌های گذشته پیش ببرم و همطور که شما میدونید در برنامه 32 قدرت و حقیقت قرار داریم و با شما هستم عبیدالله سیدی. این برنامه را میخوام به اون ببخشیم که در تاجیکستان زیادی از اشخاص هستند که بسیار خدمت میکنن و خدمتشان فراوان است، ولی قدر آنها در جامعه دانسته نمی شود، در حکومت قدر آنها دانسته نمی شود و امروز از آنها در جامعه نام برده نمی شود. و این موضوع را ما بر اساس آن گذاشتیم که امروز خبر رسید که یکی از رهبران دیاسپوری تاجیک در شهر اوفه در زندان از دنیا گذشت و خبرهای ضد و نقیض زیادی وجود دارد که اون نفر بازاری کشاده بود و برای مردم تاجیک در اونجا خدمت میکرد و بعضی ها هم میگویند که پول میگیری و پول میسیتود. حالا این برای ما مهم نیست. مهم این که یک تاجیکستانی که زندان میشود هیچ نفر حمایتگری پیدا نمیکند و پشت پرده میرود. ما در گذشته زیاد اتهام‌ها رو دیدیم که میتونیم به این اتهامایی که از جانب حکومت برای ما پیوسته وارد میکنن باور نکنیم. مثلا مسئله عزت امان، کرامت شریپوف، عمر علی قوتوف و ده ها هموطنان عزیزی ما که برای دفاع این سرزمین و برای دفاع هویت ملی و ارزش‌های ملی و ارزش‌های شرمنده تاجیکستان مبارزه بردن، دیدیم که به بهانه‌های گوناگون اونا را اتهام وارد کردن، قتل کردن، کشتن، زندان کردن و یا اینکه دزدیده به تاجیکستان بردن و با مرگای غیر عادی از دنیا چشم پوشیدن. و بر اساس همین ما برنامه را امروز انتخاب کردیم که در این موضوع صحبت خواهیم کرد و کوشش میکنیم که این اشخاص را برای شما به نمایش بگذاریم. و قهرمان اساسی موضوع امروزه ما، یکی از فرزندان اصیل تاجیک، یکی از کارمندان مقامات تاجیکستان، رستم است. رستم سیدوف. ما امروز در این مسئله زیاد صحبت خواهیم کرد. یکی از قهرمان‌هایی است که امروز در اغلب تاجیکستان اسمش را نمیگیرن. کسی است که بیشترین و بالاترین کار را از بعد از جنگ شهروندی به تاجیکستانیان انجام داده است. هیچ کسی، هیچ شخصی از سال 1997 تا این جانب قهرمانی که همین مرد کرد انجام نداده است. بر اساس همین قهرمانی برنامه امروزه ما رستم سیدوف است و ما بر اساس این موضوع برنامه را ادامه میدیم، چون میخواهیم باز هم یک بار دیگر از قهرمانان همین کشور و مخصوصا از قهرمانی رستم سیدوف برای تمام تاجیکان و برای تمام تاجیکستانیان چیکار کنیم؟ گوشزد کنیم، نشان بدیم و حرف بزنیم تا مردم تاجیکستان این قهرمانان را فراموش نکنن، شخصیت ها را فراموش نکنن. فکر نکنن که لباس حکومتی، لباس میلیسا اگر در بدن یک انسان بود، این به معنی خیانت، به معنی فروخته شده این ملت نیست، بلکه باز هم در بعض حالات هم می شود که استقلال، به خاطر استقلال طلبی، به خاطر ایستادن، به خاطر مبارزه بودن برای این کشور است. برای همین ما این موضوع را میبخشیم به این شخص. پیش از آنه که ما این موضوع را ببخشیم به این شخص، من میخوام خیلی کوتاه در مورد همین شخصی که در اوفه از دنیا درگذشت کمی صحبت کنیم و مطلبی رو از رادیو از یپیلوس به سمت شما بخوانیم، چون اخباری نوی است که زیادی از مردم تا امروز با این آشنا نیستن. و بعد برمیگردیم به موضوع اصلی که چگونه محافظان این وطن از صحنه دور کرده می شوند و چرا قدردانی کردن نمی شوند کسانی که برای این سرزمین، برای این ملت می جنگن و مبارزه می برن و ایستادگی میکنن، جانبازی میکنن. و به این موضوع دوباره برمیگردیم. ولی پیش از آن ما در مسئله شخصی که در اوفه از دنیا درگذشت صحبت خواهیم کرد. بیایید مسئله ای را از رادیو از پیلوس به سمت شما برسانیم. دوستان گرامی،
همطوری که شما در روی اکران خود، در روی تلفن و یا که تلویزیون خود میبینید، در اینجا اخباری نشر شده است در رادیو از پیلوس وابسته به مرگ راهبر پیشین جمعیت تاجیکان در اوفه در بازداشتگاه در روسیه. مقامات روس رسما حادثه را شرح نمیدهند، ولی رسانه‌ها برخی جزئیات آن را گفتند. عبدالرحمن رحیموف راهبر پیشین جمعیت تاجیکان شهر اوفه روسیه در بازداشتگاه موقتی سیزاد درگذشته است. در این باره رسانه‌های روسیه خبر می‌دهند. به اطلاع رسانه‌ها، حال رحیموف پس از آوازی در حمام بد شده بعداً به هلاکت رسیده است. روز مرگ او معلوم نیست، ولی طبیبان روس گفتند که در بدن رحیموف آثار ضرب مشاهده نشد. مرگش طبیعی است. تصدیق این گفته ها توسط منبع‌های در دیگر غیر امکان است. عبدالرحمن رحیموف ماه ایون سال جاری با اتهام تجمع به 13 سال زندان نظامش سخت محکوم شده بود. قضیه او با فعالیت ها در بازاری زاتانسکی اوفا که در سال 2000 در تأسیس آن سهم داشت ربط می‌گردد. به گفته منبع رسانه ها، رحیم و شریکانش از تاجران برای تمعجوی پول می ستانند. آنها به تاجران قرض داده فایز آن را ذکر نمی کردند و وقتی که طلب مبلغ بیشتر و بعدا طلب مبلغ بیشتر می کردند. اما عبدالرحمن رحیموف این اتهام را رد کرده است و گفته می شود که وکیل دفاعی او از بالای حکم به دادگاه عالی بشکرستان شکایت برده است. خبر مرگ سابق راهبر دیاسپوری تاجیکان شهر اوفه تا حال مقامات روس رسما تصدیق یا رد نکردند، جزئیات آن را هم نگفتند. نظر پیوندان عبدالرحمن رحیموف در این باره دسترس نیست. در همین حال مهاجران تاجیک از وضعیت دیاسپوری تاجیکان شبهه دارند که مرگ او طبیعی باشد. در گذشته حالت زیادی مرگ مهاجران تاجیک در روسیه از سبب حمله های نجات پرستان، صدمه های کاری یا بد شدن سلامتی در شرایط بدی زیستی و کار بدون کمک طبیعی مناسب بدون کمک طبی مناسب به قید گرفته شدند. حوادث هم رسانه‌ای شده بود که مهاجران تاجیک در بازداشت بر اثر لطکوب و پلیس روسیه فوت دیدند. از جمله مهاجر بازداشت شده تاجیک فروخ اورازوف بر اثر دست کم 75 ضربه افسر پلیس شهر سالینگورسک به هلاکت رسیده است. این وضعیتی است که باید مردم تاجیک اهمیت بدهد. در هفته گذشته اتحادیه اروپا نیز یک بیانیه نشر کرد. در این بیانیه از کشور روسیه برای برقرار کردن عدالت و بازگردانیدن حقوق مهاجران و مخصوصا مهاجران تاجیک درخواست کرده بود و علاوه بر این به حکومت تاجیکستان نیز چندین توصیات داد که برای باز پسگیری حقوق مهاجران، برای بازدید کردن آنها کمک طلب کرد. گفت که ما آماده ایم به شما کمک و یاری بدهیم و توصیه داد که پیش قدم شوند. ولی ما میبینیم که حقوق مهاجران روز تا روز رفته بدتر و بدتر می شود. من همین روز یکشنبه گذشته برنامه داشتم و درباره مهاجران که صحبتی خیلی کوتاه ولی در این موضوع صحبت کردم که وضعیت مهاجران هر روز رفته بدتر می شود. نه حکومت روسیه و نه حکومت تاجیکستان، نه حکومت یگان کشوری طلبگر بهتر شدن این وضعیت مهاجران مهنتی تاجیک نیست، مگر اینه که ما خودمان و دست خودمان چکار نکنیم، به میدان برنخیزیم و حقوق خود را از دهان شیران باز نگردانیم. برای همین ما باید تمام تلاش ها را برای بازپسگیری حقوق خودمان مبارزه ببریم، تمام کارها را انجام بدهیم. هیچ گونه حقوق برای من و تو بر نمیگردد تا زمانی که ما و تو را طلب نکنیم، ما و تو برای او مبارزه نبریم. هر روز یک نفرمان بر اثر این و آن کشته و از میدان دور کرده می شود. شما نتیجه هایش را می بینید. این برادر ما، این نفری که سال 2000 بازار ساخت، تلاش کرد، با چندین نفر را جای کار تامین کرد، چه در فدراسیون روسیه برای مهاجران تاجیک و چه برای روس ها. ولی امروز شما می بینید که بر اثر چی او را اتهام میزنند و به زندان میبرند. و با در داخل زندان چکار میکنن؟ او را به هلاکت میرسانند.
برای همین برادران و خواهران عزیز و گرامی، بی‌طرف نباشید و کوشش تلاش کنید که سهم داشته باشید برای بازپسگیری حقوق شما. حقوق خودتان رو هیچ کسی به شما برنمیگرداند. حالا همدیاران و هموطنان عزیز و گرامی قدرم، من برمیگردم به موضوع اساسی، به اون موضوعی که ما امروز در تاجیکستان خودمان قدردان نداریم. ملت خودمان امروز فرزندان اصیل این کشور را قدر نمی کنند و این باعث می گردد که زندگی ما به اینجا بیاید برسه. یک نفر برمیخیزد و برای آزادی ما، برای بازپس گردانیدن حقوق و شأن شرف ما مبارزه میبرد، ولی کسی نیست که چیکار کند؟ از حقوق اون نفر وقتی که در پستی قرار میگیرد دفاع کند. عزت امان نمونه مثالش است، کرامت شریپوف نمونه مثالش است. وقتی که برخواستی به آنها کمک کردی و وقتی که تو در پستی قرار گرفتی کسی برای تو بر نمیخیزد، کسی از حقوق تو دفاع نمی کند، کسی برای حقوق تو مبارزه نمیبرد و نام تو در خط سیاه گذاشته می شود و همچون یک تروریست و اکستریمیست شناخته می شوی. ما صحبت های مشهور روزنامه‌نگار تاجیک دلیر امامعلی را فراموش نکردیم که خودش در وقتی که در آزادی بود بارها بیان کرد که امروز من به در خانه هر یکی این افراد میرم، خودشان میترسن از خانه خودشان مشکلات خودشان را نشر کنن، مرا زنگ میزنن، من میرم برای مشکلات آنها و من مطمئنم که روز مرا دستگیر کردن هیچ نفری از پشت من نمیخیزد، همین نفرایی که حتی من در خانهشان میروم، چون اینا خودشان میترسن از حقوق خودشان دفاع کنن، اون چیزی مشکلات در خانهشان اون را نشر کنن، ویدیو کنن، نوار کنن، بگن اینا بگیر نشر کن، این مشکلات خانه من. و ملت ما تا این درجه را در سطح از یعنی چی پایان رفته است که حق توانایی دفاع خود را ندارد. پس باز امید دارد که کسی دیگر بیاید کار کند به او کمک برساند. بیایید یکی از قهرمانان این وطن را، از کسی که در وزارت کارهای داخلی کار میکرد، کسی که ملیسه این کشور بود، کسی که خدمتگزار این کشور بود، کسی که برای این وطن دلش میتپید و کار میکرد، بیایید ببینیم که این نفر عین حال در کجا قرار دارد و چگونه زندگی دارد. کسی که داستانش درس عبرت برای تمام امروز پلیسی تاجیکستان است. اگر مثل اونها در وطن می بود وطن ما به اینجا نمیزد. ولی هر کسی که به این ملت چشمی نیتی خدمت کردن را کرد، حکمتداران ظالمان از بین بیرونش کردن و ملت خاموشی را اختیار کرد و اهمیت نداد که این نفری که به این ملت خدمت کرد کجا شد. ما امروز درباره کسی گپ میزنیم که زمین تاجیکستان رو از دست ازبکستان گرفت، غصبی که در زمان جنگ شهروندی از جانب ازبکستان انجام داده شد اون زمین را گرفت و ملتی که زیاده از 4000 3500 شهروند ازبکستان شده بودند برگردانیده شهروند تاجیکستان شدند. کسی که زمین تاجیکستان رو آنقدر نزدیک کرد که از راه تا راه تقریبا حدود 15 کیلومتر و اگر نه 150 کیلومتر مردم از این طرف به اون طرف برای عزیز منطقه به اون منطقه پیوستن راه میرفتن. چون این قهرمانان در وزارت کارهای داخلی تاجیکستان کار میکردن ولی آنها را از میدان بیرون کردن. بیایید وضعیت این شخص را بار دیگر در رسانه ها بر بکشیم و ببینیم که این شخصیت عین حال در کجا چه کار میکند. چرا باید چون این شخصیت ها در وزارت کار نکنند، چون این شخصیت ها پرزیدنت نباشند، چون این شخصیت ها در کشور ما کار نکنند؟ این باعثش تنها حکومت ظالم نیست، ما هم هستیم، مردم و ملت تاجیک هم هست. بیاید وضعیت را از سامانه سامانه بی بی سی تاجیکی که این حال فعال نیست ولی به هر صورت این مطلب را ما از این رسانه به سمت شما بخونیم.
همطور که شما ببینید در سامانه BBC فارسی تاجیکی این عکس رستم سیدوف و اگر در پایان شما عکس دیگه اش رو ببینید در لباسی ملیسای تاجیک، بسیار خدمت رسانی بزرگ به مردم تاجیک کرده است. بیا این را از این رسانه به سمت شما بخوانیم. از زمان کسب استقلال در سالهای 1991 تا اول 2002 بخشی از قلمرو تاجیکستان در حدود ناحیه فعلی سپیتامین تحت کنترل ازبکستان قرار داشت. اینجا را خوب دقت بتید. از زمانی کسب استقلال در سال 1991 تا اول سال 2002 بخشی از قلمرو تاجیکستان در حدود ناحیه فعلی سپیتامین تحت کنترل ازبکستان قرار داشت. کسی از مردم محلی تصور نمیکرد که زمان این منطقه دوباره مال تاجیکستان خواهد شد. خوب دقت دهید. ولی فرد پیدا شد که خواست این وضع را تغییر دهد و بدون اجازه مقامات مرکزی وارد عملیات به نظامیان ازبک شد و این قطعه خاک تاجیکستان را باز پس گرفت. شما خوب دقت کنید، بدون اینجا نگاه کنید. ولی فرد پیدا شد که خواست که وضع را تغییر دهد و بدون اجازه اینجا مقامات مرکزی وارد عملیات به نظام ازبک شد، به نظامیان ازبک شد. یعنی به این معنا که حکومت امامعلی رحمانوف را خبر نداد، خودسرانه برای بازگرفتن سرزمین تاجیکستان دست به اقدام شد. دوامش را گوش کنید. رستم سیدوف، سابق رئیس بخش پلیس ناحیه سپیتامین ولایت سوغد، برای این کارنامه هیچ گونه جایزه نگرفت، بلکه در نهایت از صفوف نیروهای نظامی تاجیکستان اخراج شد. شما ببینید، در علاوه ای که این شخص باید عنوانش میدادن که سرزمین تاجیکستان را باز پس گردانده است، قهرمانش میشماریدن، این کارو نکردن. از صفوف نیروهای نظامی تاجیکستان بیرونش کردن. گفتن تو دیگر ملیسا نیستی، برو از این طرف، تو دیگر نظامی نیستی. حالا رادیوی BBC مصاحبه گرفته است از آقای سیدوف. بیایید مصاحبه آقای سیدوف رو ما خوب گوش کنیم. آقای سیدوف: از شما با عنوان یک پهلوان سرشناس نام میبرند. شما در واقع ورزشگر هستید؟ پاسخی سیدوف: ما اولادن ورزشکار هستیم. پدرم 12 مرتبه قهرمان کشورهای آسیای میانه در گشتی بود. من هم مثل برادرانم در چندین مسابقه پیروز شدم. اصلا ما 4 برادر همه در نهادهای مختلف نظامی سرهنگ پلکونیک بودیم و هستیم. بعد از حمله محمود خدابردیف به ولایت سوغد در سال 1998 ما را به فرمان وزیر وقت امور داخلی تاجیکستان همدین شریپوف به سیمای رئیس پلیس ناحیه نو، حالا سپیتامین ولایت لالیناباد، حالا سوغد، تعیین کردند. تقریبا 5 سال در این ناحیه ایفای وظیفه کردم. سوال سوال BBC: میان مردم روایتی هست که زمانی که شما با عنوان رئیس پلیس ناحیه سپیتامین توانستید از ازبکستان بخشی از قلمرو تاجیکستان رو بازپس بگیرید، این حادثه کدام سال اتفاق افتاد؟ این حادثه در تابستان سال 2002 رخ داد. آن زمانی که مرزبانان ازبک در خط مرز از بتون صدها ساخته و سیمخوار میکشیدند. مرزبانان ازبک نسبت به ساکنان نواحی مرزی تاجیکستان مناسبت بدی داشتند. حتی چند مورد بود که من ناچار شدم بروم و از سگخانه مرزبانان ازبک در پاسگاه پلاتینا شهروندان تاجیکستان را آزاد کنم. عرض و شکایت مردم علیه آنها زیاد شده بود. مرزبانان ازبک از ساکنان تاجیکستان برای عبور از مرز پیوسته رشوه می‌ستانیدند. آنها نسبت به مردم تاجیک بدبینی داشتند.
گفته میشد که پاسگاه پلاتینا بخشی از قلمرو تاجیکستان است، ولی چرا آنجا مرزبانان ازبک مستقل بودند؟ طبق خریطه و نقشه زمان شوروی آنجا قلمرو تاجیکستان بود. من به نهادهای مرکزی در این باره گزارش کردم و در نهایت یک کمیسیه ولایتی تأسیس شد. من نیز عضو این کمیسیه بودم. در جریان کار این کمیسیه با جانب ازبکستان مذاکره داشتیم، ولی نتیجه آن را ازبک‌ها امضا نمی‌کردند. آنها تکیه به نقشه‌هایی که خودشان تهیه کرده بودند ادعا داشتند که آنجا خاک ازبکستان است. این پاسگاه برای ازبکستان خیلی مهم بود، زیرا بخش اعظمی از زمین‌های ازبکستان توسط کانال آبراهی که از سیردریا آب می‌رفتند آبشار می‌شدند. به این دلیل آنها نمی‌خواستند که پاسگاه پلاتینا را از دست بدهند. اصلا قلمرو تاجیکستان تا حدود بازرسی شهر بیکوباد است. در زمان شوروی آنها این قسمت از خاک تاجیکستان را برای 40 سال با اجاره گرفتند بودند، ولی زمان اجاره کیها گذشته بود و آنها میبایست کنترل این قلمرو را به اختیار ما میگذاشتند. تا جایی که من اطلاع دارم از پلاتینا 4 کانال آب میرفت، یکی به ناحیه مسشاه، یکی به ولایت جنوبی قزاقستان و 2 کانال برای خود ازبکستان بود. وقتی که مذاکرات اعضای کمیسیه در شهر بیکوباد ازبکستان برگزار میشد، آنها درک کردند که دعوایشان بی اساس است و به تهدید و تأخیر ما آغاز کردند. بعد چنین مناسبت طاقت من از دست رفت. وقتی به نو برگشتم به کسی چیزی نگفتم و یک نقشه نظامی برای بازپس گرفتن قلمرو تاجیکستان تهیه کردم. پیش از این همه پاسگاه مرزی ازبکستان در منطقه و حرکت نظامیان ازبک را آموختم. من در اطلاعات خود 99 کارمند ملیسا داشتم. 15 نفر آنها را در مرکز ناحیه ماندم و به دیگران به سوی مرز رفتم. خود عملیات از ساعت 4 صبح تا 10 روز ادامه داشت. در این مدت همه مرزبانان و نظامیان ازبک را که در پاسگاه بودند بازداشت کرده و سلاح‌هایشان را مصادره کردم، ولی سربازان را که گناهی نداشتند از قلمرو تاجیکستان بیرون کردم. عملیات بدون تیراندازی انجام یافت. ما با استفاده از حمله با اصطلاح پسیخولوژی یا روانی پیروز شدیم، زیرا نه لوازم نظامی کافی داشتیم نه سرباز زیاد. یک ماشین باربر نظامی را از مرزبانان گرفته و در یک عقب آن عربه را نصب کردیم. سپس یک لوله آبرسانی را بر بالای عربه نصب کردیم که شبانه به توپ شبیه میشد. میخواستیم به ازبکان نشان دهیم که ما لوازم جنگی کافی در اختیار داریم. نیروی مرزبان تاجیکستان را با شمول ماموران پلیس ناحیه اینا پرزور کردیم. خود پاسگاه‌های مرزی تاجیکستان قریب 1.5 کیلومتر بالاتر تقریبا در درآمدگاه شهر بیکوپان جایگیر کردیم. ولی ازبک‌ها با استفاده از 2 بتر و 8 ماشین زیر پوش خمر از راه‌های غیر رسمی به ما حمله کردند. ما هم همانجا حضور داشتیم. آنها می‌خواستند خود پلاتینا یا صدای آبانبار را با سروی خود درآورند. ما 6-7 دانه نارنجک داشتیم و از سربازان خود خواستیم که ماشین‌های نظامی ازبک را نشان بگیرند. خودم برای مذاکره با نزدشان رفتم. آنها ما را پسند نمی‌کردند. به من گفتند که تو رئیس پلیس ناحیه هستی و چیکار به مرز داری؟ برایشان پاسخ دادم که همزمان رئیس ستاد محافظت ناحیه نو هستم و تأمین نظم و ترتیب این قلمرو ناحیه وظیفه من میباشد. آنها از نارنجک دازی های ما آگاه نداشتند. برایشان 5 دقیقه وقت دادم که قلمرو تاجیکستان را ترک کنند وگرنه ناچار میشوم به آنها حمله کنم. آنها خندیدند و سوال کردند که با کی و با چی حمله میکنی؟ براستی قبل از آغاز این عملیات از جمله سابق رزمندگان اتحاد مخالفان که یک بتالون گردان آنها در ناحیه غانجی بود با 20 نفر به این عملیات جلب کرده بودم. شما ببینید از نیروی مخالفان، یعنی از
حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و دیگر نیروهای مخالفی که بعد از جنگ شهروندی رفته بودن، اونها بتالیون داشتن در تاجیکستان. یعنی میگه 20 نفر از این مجاهدین، از این نیروهای مخالف من به صف خود جلب کرده بودن که بیای بریم، یعنی خود 60 نفر و 20 نفر دیگر از کجا؟ از اونجا از نیروهای مخالف به خودش جلب کرده است که بیای بریم با هم سرزمین تاجیکستان رو بگیریم. خب اینجا میگه که غنجه بودن 20 نفر اونها به این عملیات جلب کرده بودن. وقتی ازبک‌ها رزمندگان سابق مخالف رو با ریش‌های دراز و با نارنجک‌های دیدن شکفته زده شدن. یعنی ببینید یکی از اساس‌ها وقتی که این مجاهدای ریش دراز ازبک‌ها دیدن، سلاح‌هاشون دیدن، ترسیدن که این مجاهدا بیا برش کار میکنن میکشن. وقتی اینا رو دیدن بعداً ترسیدن. در همین حالت من به ماموران پلیس دستور دادم که ازبک‌ها را بازداشت و سلاح‌هایشان را مصادره کنند. در مجموع 82 نفر از افسران و سربازان ازبک را بازداشت کردیم. در میان آنها فرماندهان نیروهای مرزبان ازبکستان نیز بودند که اسمشان را فراموش کردم، ولی یادم هست که رتبه گنرال مایور داشتند. ببینید در سطح حتی گنرال مایور ازبک را نیز دستگیر کردند. در همین حال وزیر امور داخلی ازبکستان زاکیر آلماتوف تلفن و تهدید کرد که برایش گفتم که تو وزیر من نیستی و از تو اطاعت نمیگیرم، هر چی گفتنی داشته باشی به وزیر امور داخلی تاجیکستان بگو. مگر تا این وقت مقامات مرکزی در تاجیکستان هیچ واکنشی به این قضیه نکرده بودند؟ سوالی رادیوی BBC به همین سعیدوف. بعد از چند ساعت از دوشنبه هیئت به راهبری یحیی عظیموف نخستین وزیر وقت تاجیکستان آمد. وزیر امور داخلی همچون حمیدون شریپوف فرمانده نیروهای مرزبان عبدالرحمن عظیموف در این هیئت بودند. بعدا آنها دستور دادند که بازداشت شدگان را آزاد کنم. یحیی عظیموف طلب کرد که لوازم جنگی آنها را هم بازپس دهم. گفتم که این لوازم من در عملیات جنگی غنیمت گرفتم و این دیگر مال تاجیکستان است. ولی نخستین وزیر به خاطر جلوگیری از تنش‌های اوضاع خواهش کرد که لوازم جنگی را بازپس گردانم. مناسبت آنها به عملیاتی که شما انجام داده چگونه بود؟ آنها نخست خواستند که علیه من برای عملیات خودسرانه پرونده جنایی باز کنند، ولی من دلیل‌های پیش آوردم که طبق قانون عمل کردم. باید تاکید کنم که قاسم قاسیموف که آن زمان رئیس ولایت سوغ بود از من سخت پشتیبانی کرد. یک نکته رو نیز میخواهم تعیین نمایم که وقتی که پاسگاهی تحت کنترل گرفتم، قد خط نوی مرز و جویبارها کفتم و سربازان رو با سلاح در آنجا گذاشتم. طبق اطلاع ما همه شب بیش از 18,000 ساکنی شهر بکوبات از ترس حمله تاجیکستان به تاشکند فرار کرده بودند. بعد از این که قسمی خاک تاجیکستان بازپس گرفتیم، 37 کارخانه صنعتی مال تاجیکستان شد. ببینید 37 کارخانه در همین زمان مال تاجیکستان شد. خب بخشش دوستان یک چای بگیرم. شما ببینید میگه که 37 کارخانه صنعتی مال تاجیکستان بود. این کارخانه ها در زمان شوروی ساخته شده بودند و ازبکستان آنها را مال خود میدانست. یعنی مال تاجیکستان نه، این 37 کارخانه صنعتی را مال خود میدانست و سرزمین را نیز مال خود میدانست و با کمک همین جوانمرد و نیروهای مخالف که 20 مجاهد ریش‌دراز جنگ رزمکار سبب گشتند که سرزمین تاجیکستان از ازبکستان بازپس گرفته شود و اگر این گونه اشخاص‌ها در سر قدرت باقی می‌ماندند، امروز ده ها سرزمین تاجیکستان یعنی از دیگر مناطق بازپس گردانیده میشد. سوال BBC به سعیدوف: این کارخانه حالا نیز فعالند؟ بله، حالا برخی از آنها جانب ازبکستان به اجاره گرفته و به بودجه تاجیکستان مبلغ پرداخت میکند، زیرا اکنون در قلمرو تاجیکستان برخی از بخش‌های کارخانه تولیدی آهنی این کشور واقع شدند. برخی از کارخانه‌های صاحبکاران تاجیک فعال کردند. وقتی صبح بر وقت پستگاه پلاتینا رو گرفتیم، آنجا آواز آهن به رمز پرچم ازبکستان بود. شبانه از مرکز نویه نو رسمی رو پیدا کردم و او تا صبح به جای پرچم ازبکستان تصویر پرچم تاجیکستان در آن آویزان گشت. ببین مردم صبح
با تعجب بنگریستند که شبانه اینجا ازبکستان بود و حالا تاجیکستان است. بعد از این حادثه من از ساکنان چند روستا که سالهای طولانی قلمرو ازبکستان محسوب میشدند تقاضا کردم که مورد شهروند خود تصمیم بگیرند، زیرا آن زمان بیشتر آنها شناسنامه ازبکستان را داشتند. گفتم که یا روید در ازبکستان زندگی کنید یا شناسنامه تاجیکی گیرید. در نتیجه حدود 3,500 نفر از این ساکنان تبعیت تاجیکستان دریافت کردند، یعنی شناسنامه تاجیکی گرفتند. همین مشکلات در مرز تاجیکستان قرقیزستان بود که زیاد شهروندان تاجیکستان بر علیه یک فشار کوچک قرقیزستان شهروند قرقیزستان گرفته بودند. و اینجا در اثر 7 ساله، یعنی 7 تا 8 ساله که ما 5 سال جنگ شهروندی داشتیم، چند ساعت دیگر چند سال دیگر که تا زمان سعید این زمین را باز پس گرفت، اون منطقه ازبکستان شماری نمیشد و بر اثر فشار همین تاجیکان خودمون شهروند ازبکستان گرفتن. فکر نکردن که سرزمین مال اونا است و در مقابل ازبک‌ها بجنگن. نه جنگیدن، بلکه شهروندی گرفتن. خب ولی بعد از عملیات شما رو قدردانی کردن، زیرا جسارت کردید و بخش از قلمرو تاجیکستان رو باز پس گرفتید. این سوالی است که بسیار سوالی مطرحی است که ما باید این سوال رو عین حال از خودمون بکنیم که چرا سعید برای جسارتش و برای بخش از قلمرو تاجیکستان رو باز پس گرفتن قدردانی نشد؟ آیا قدردانی شد؟ این سوالی است که باید ما از خودمون عین حال بپرسیم. چرا امروز کادرهای پهلوان مثل همین نفر در ساختارهای قدرتی نیستند؟ میگویند ما هممون پهلوان بودیم، 3 برادر، پدرم چند کراته چمپیون کشورهای آسیای مرکزی است، ما خودمون هممون پهلوان. من چندین بار در گشتین ها جای اول رو گرفتم. چرا این گونه پهلوان ها امروز در صفوف نظامیان تاجیک نیست؟ بیا با سوال پاسخ سعید رو گوش کنیم. بعد از این حادثه به من رتبه سرهنگ را دادند، دیگر هیچ چیز. ولی طبق اطلاع من از آن 82 نفر افسران ازبک که آنها را اسیر گرفته بودند، حدود 40 نفر زندان شدند. دولت همسایه آنها را برای ترک محل خدمت مجازات کرده است. من از دولت خودمون هیچ گونه جایزه یا مکافات طلب نکردم، هرچند در باره برخی از دشمنان ملت که اردن و مدال ها گرفتن اطلاع دارم. بعد از این حادثه من در فهرست اداره امنیت ازبکستان دشمن رقم 1 این کشور بودم. چند مراتب علیه من به استفاده از آدمان محمود خدایبردیف سوی قصد هم تشکیل داده شد، ولی شکر خدا زنده ام. تا زمانی که در ناحیه نو خدمت میکردم تلاش کردم که استفاده از زبان دولتی یعنی تاجیکی را رایج سازم. بخش اعظمی از ساکنان این ناحیه ازبک زبان هستند. برای رعایت نکردن مقررات قانون زبان چند مقام محلی را حتی بازداشت کردم. آویزه های و شعارهایی که به زبان ازبکی نوشته شده بود از بین بردم. متاسفانه حالا نفرانی مثل من به دولت لازم نیستند. این منطق را خیلی خوب نگاه کنید. این یک افسری وزارتکارهای داخلی تاجیکستان است، میگه که متاسفانه حال نفرانی مثل من به دولت لازم نیستند، با اونها شیطان و درویه و درکارند. من برای وطن خود خدمت کردم و به مکافات نیاز ندارم. تا کی من بگردم زاره کنم که مرا قدردانی کنید؟ درکار نیست. حرفش رو ببینید. این را میگویند پهلوان این وطن، این را میگویند نظامی این وطن، این را میگویند سرهنگ این وطن، این را میگویند پلیس این وطن، این را میگویند خدمتگار این وطن. سوال بی بی سی: ولی خدمت شما که ظاهرا اندک نیست. در یک صحبت طلبک نظرov وزیر وقت خارجه تاجیکستان گفته بود که بهبودی روابط ازبکستان با تاجیکستان به حالت قضیه پاسگاه پلاتین بستگی دارد. طلبک نظرov از این حادثه
به خوبی آگاه است، میفهمد که سربند میفهمد که سربند مثل استخوان است در پول ازبکستان، زیرا اکنون ما کنترل 4 کانال مهمی آبرسانی منطقه رو در دست داریم. ببینید در اونجا یک کانالی هست که به 4 قسمت تقسیم می شود. اون برای ازبکستان بسیار مهم بود و این کانال در گذشته در دست تاجیکستان بود، ولی سال 1991 وقتی در تاجیکستان جنگ شروع می شود، ازبکستان این کانال رو میگیرد. به خاطر چی؟ به خاطر که ازبکستان از آب تنقیسی میکشد. همونطور شما میدونید تا حال ازبکستان همه ساله از آب تنقیسی میکشد و برای آب به تاجیکستان تمام تلاش را میکند تا آب بیپل بگیرد. وگرنه حوز یک کشوری درست در تاجیکستان باشد طلب میکند در عوض آبی بیپولی که ما برای شما میتیم برای ما نفت بدهید، نفتی بی پول بدهید. چرا ما باید برای شما آبی بی پول بدهیم؟ ولی اون منطقه رو ازبکستان به خود گرفت، ولی این نفر شکار کرد این منطقه رو از اونو پس گرفت. همچنان اینجا شو ببینید، همچنان راه ماشینگر استیپمن به مسجد باز شد. در گذشته آنها ناچار بودند که بیش از 150 کیلومتر فاصله رو توسط شهر خوجند طی کنند. حالا این فاصله به 18 کیلومتر کاهش یافته است. شما ببینید در گذشته وقتی که همین زمین قلمرو ازبکستان بود، مردم به خاطر که به مسجد بروند از استیپمن 150 کیلومتر میرفتن، 150 کیلومتر می اومدن به سوق به خوجند، از این طریق چیکار میکردن؟ نگذشتن میرفتن. حالا که سرزمین بازپس گرفته شده است 18 کیلومتر راه رو تر میکنن، به خاطر یعنی به جای 150 کیلومتر 18 کیلومتر. اینجا باید از کی قدردانی کرده شود؟ کی اینجا باید قهرمان شماریده شود؟ دوامش رو گوش کنید. بعد از این حادثه مرا رئیس پلیس ناحیه مسجد تعیین کردند و مردم این ناحیه منتداری خود را برای بازپس گرداندن این راه ماشینگرد پیوسته به من اظهار می داشتند. بعد این مدت در سمت رئیس بخش امنیت داخلی پلیس ولایت زوق خدمت کردم. تا جای آگاهی داریم شما را از صفوف پلیس اخراج کردند. چرا؟ ببینید، وقتی در خوجند کار میکردم یک حادثه رخ داد. این حادثه در سال 2006-2007 بود. اون زمان محمد نظر صالح سال 2009 خودکشی کرد، وزیر کارهای داخلی بود. کارمندان بخش از این بخشی که راهبریش من بودم به عهده داشتم، یکی از پیوندان او را به جرم رشوه ستانی بازداشت کردند. تقی که نداشتم مجبور کردم که داوطلبانه استعفا دهم، ولی نسبت به کسی کینه و عداوت ندارم. ببینید میگد که من رئیسی پلیسی، یعنی جیان یا خشتباری رئیسی همین وزیر کارهای داخلی پیشین رو که بعداً در سال 2009 خودکشی کرده است دستگیر کردن، مرا مجبور کردن، یا تقه نداشتم مجبور کردن که داوطلبانه استعفا دهم، ولی نسبت به کسی کینه و عداوت ندارم. از من برای حفظ وظیفه مبلغ خواستن، گفتم که هرگز به پول وظیفه نگرفتم و نخواهم گرفت. من از کجا 50-100 هزار دلار پول میابم؟ من که جنایتکار نیستم. ببینید خواستن بر عوض پول برایش جا بدهند، ولی چی گفت که من مبلغ ندارم پول وظیفه بخرم. من جنایتکار نیستم وظیفه بخرم. شما خوب دقت کنید. من از کجا میگه که من از من برای حفظ وظیفه مبلغ خواستن، گفتن که هرگز به پول وظیفه نگرفتم و نخواهم گرفت. من از کجا 50-100 هزار دلار پول میابم؟ من که جنایتکار نیستم. ببینید من 50-100 هزار دلار در سال 2006 و 7 از این شخص طلب کردیم که برای وظیفه 50-60 هزار دلار 50-100 هزار دلار در سال 2000. خود فکر کنید یک وظیفه چند است؟ اون زمان 50-100 هزار دلار بود است. دوامش رو بخونیم. بعد از این حادثه 3 مرتبه به حج سفر کردم. حالا با تجارت مشغولم و شکر خدا زندگی آسوده دارم. با پرورش اسب و حیوانات دیگر اهالی مشغولم. از خورده پدرم حاجی سید اشرف که مدیر معارف ولایت کلاب بودند ما را با راستقولی و پرهیز از خلافکاری و هدایت می‌کردند.
جناب عالی پرزیدنت رحمان خانواده ما رو خوب میشناسند. فکر میکنم که رئیس جمهور از آن کردارهایی که نسبت به من و برادرم شد آگاهی ندارد. یک برادرم که در نهادهای امنیتی تاجیکستان فعالیت داشت در پی فشاری ناچار شد تاجیکستان را ترک کند و در اداره امنیتی روسیه فیسبوک کار کند. حالا بازنشسته است. یعنی کسانی که خدمت میکنن سرش میکنن میان در روسیه و در دیگه جا کار میکنن. باید بگویم که ما همه با راههای با بایمون سعیدچو نظریف که زمان رئیس کمیته امنیتی تاجیکستان بود رفتیم. یعنی در گذشته تمام اولادشون در همین ساحه کار کردن و خودشون هم در همین ساحه سفر کردن و صادقانه در همین راه خدمت کردن. فقط هدفشون آزادی تاجیکستان، نه جنایتکار بودن، نه پول گرفتن از کسی، نه پول ستاریدن، برعکس زمین تاجیکستان رو به جنگ آوردن سپاریدن. سوال بی بی سی با سعیدов: با گذشته قریب 10 سال از حادثه پاسگاه پلاتینا و اخراج شدنی از پلیس هرگز پشیمان نشده که برای وطن همین گونه خدمت کردید؟ سعیدов: هرگز من از این جانبازی‌های زیاد کردم. در زمان جنگ داخلی من رئیس بخش پلیس در ناحیه شاه منصور و فرانزه شهر دوشنبه بودم. آن زمان زیر دست سهراب کماندیر و دیگران در شهر زیاد به ترتیبی که میکردند. من رفته بعد از زیر دست سهراب رو از سیتا دست بازداشت میکردم. من فرمانده‌ها رو که دست به جنایت میزدن اصلا اعتراف نمیکردم. ببینید در جنگ شهروندی در داخل تاجیکستان میگوید که فلان کماندیر بسیار رفتاری بد میکرد، ولی من هیچ وقت گوش نمیدادم. میرفتم چون پهلوان بود، قد بلند، دراز، بنیرو، خب همون جسمی تاجیکی، میرفت شکار میکرد، اینها رو دستگیر میکرد، میومد به جوابگری میکشید. اعترافشو نمیکرد جنایتکارا رو. خب در آغاز جنگ داخلی وقتی که در شهر کولا بودم، من در کنار امامعلی رحمانو بودم و راهبری دستگاه حفاظت او را به زمین داشتم. از حادثه پاسگاه پلاتینا نیز پشیمان نیستم. برای چی پشیمان شوم؟ آبروی تاجیکستان را بالا بردم و طلب کردم که ازبک‌ها شهروند ما رو احترام کنند. اگر حادثه رخ دهد، مثلا خدا نکند که محمود خدابردیев دوباره به تاجیکستان حمله کند، شما به حفظ وطن برمیخیزید؟ بله، صرف نظر از آن که من در صفوف پلیس هستم یا نه، برای حفظ وطن آماده هستم و نفرانی هم هستند که در حفظ وطن در کنار من خواهند بود، صرف نظر از بی‌عدالتی که نسبت به من و برادرانم کردند. ما همه به حفظ وطن آماده ایم. انا این رو میگویم پلیس وطن و وطنداری و وطن دوستی. حالا ما در دوران جنگ شهروندی هر اتفاقی افتاده است این رو بگذاریم کنار. هر اتفاق افتادگی است در دوران جنگ شهروندی بیا این رو بگذاریم کنار. این مهم نیست، چون جنگ بین خودمون بود، خودمون یک دیگر را کشتیم و مشکل بین خودمون است، بود خودمون حل کنیم. ولی اینجا مطلب اینجاست که بعد از جنگ شهروندی ما دو جبهه داشتیم، جبهه مخالف و جبهه حکومتی رحمانو یا که فرانت خلقی. شما دیدید که همین نفر توانسته است با جبهه مخالف، با نیروهای اپوزیسیونی، با نیروهای مجاهد بیاید صحبت کند، 20 نفر او را متقاعد بسازد که بیایید بریم ما وطن آزاد کنیم. حکومت خبر نداده است، حکومت مرکزی را نگفته است که ای امامعلی رحمانوف تو مرا اجازت میدی که من فلان زمین تاجیکستان رو برام نجات بدیم بگیرم از سرزمین ازبکستان. نه، بلکه خپ دم بدون اجازت میآید مجاهدا را راضی میکند و مجاهدا لبیک میگویند و میآیند با پلیسایی که زیر دست این کار میکنن تحت یک پرچم میروند از صف ازبکستان، از قلمرو ازبکستان چیکار میکنن؟ سرزمین تاجیکستان را میگیرن. میگه ما تیر و کمان زیاد نداشتیم، پاسگاه ها را بدون یگان زخمی، بدون یگان تیرپرانی کردن گرفتیم. حتی میگوید که یک همین چی از کو لوله از کو یک چیزی که آب میارن همون را گرفتیم در یک ماشین بازکش ماشین نظامی که بارکش است در او گذاشتیم و در بالایش یک چیز کشیدیم که مردم فکر کنن که این چی است، این تفنگایی است که ما سلاح پیلا داریم میخوایم اون طرف رو بزنیم، در حالی که ما چیزی نداشتیم. وقتی که روز شد اونها خواستن به ما حمله کنن، اومدن به سرزمین تاجیکستان. میگه من چیکار کردم؟ فرمان دادم که
من خودم رفتم قضیهشو گفتگو کردم، اعتراف نکردن. ولی وقتی که من مجاهدایی که 20 نفر رو دعوت کرده بودم، ریشه‌های دراز اینقدر کلان در اونها دیدن، از اونها ترسیدن و چیکار کردن؟ آخر قفونشینی کردن و اونها رو دستگیر کردم. تمام سلاح پیلاشون رو گرفتم، آوردم به قلمرو تاجیکستان. و در لب مرزها، از همون مرزهایی که جوبورهایی که بود که در زمان شوروی تعیین کرده شده بود، در اونجا سربازا را گذاشتم و گفتم خاک تاجیکستان را دفاع کنید. شما اکنون دیدید که یک نفر چگونه میتواند در پیشرفت تاجیکستان، در بازپس گرفتن قلمرو تاجیکستان کمک کند. اگر به او اختیارات داده شود و حد امکان اگر اختیارات هم داده نشود، چون این اشخاصی مثل سعیدوف در قدرت باشند، کسانی که پهلوان باشند، جسارت داشته باشند، وطنشان را دوست بدارند و در عائله درست مثل سعیدوف به پایه برسند، که دزدی نکنند، غارت نکنند، جنایتکاری نکنند، به وطن خیانت نکنند. میگوید که پدرم ما را برای راست هدایت کرده است و روی راست تربیت کرده است و من 50-100 هزار دلار ندارم وظیفه بگیرم. من جنایتکار نیستم که این 50-100 هزار دلار داشته باشم. این گونه شخصا اگر در وظیفه گذاشته شوند، تاجیکستان گلگل شکوفان می شود، تاجیکستان آزاد می شود از دست تمام ظالمین. حد امکان پارچه زمینی ما که در ازبکستان، در قرقیزستان قسمتش را به گفتگوی دروغینی امامعلی رحمانوف گرفتن بازپس گردانیده میشه. مثل این شخص اجازت نمیدادن قلمرو ما طرف بگذرد. همین اوبانباره که عین حال کانالی که به 4 قسمت میرود، همین سعیدوف از ازبکستان گرفت، همین یک کانال دیگر که امروز اسم ازبکیش گذاشتن، در وروخ قرقیزیش گذاشتن، همین از مال تاجیکستان است. امروز تاجیکا حق ندارن که چیکار کنن؟ با اون قلمرو بیرون. چرا؟ چون مال قرقیزستان است. به خاطر چی؟ به خاطری که بجای این فرزندان شایسته کسانی گذاشتن که لیاقت این وظیفه ها را ندارن، لیاقت پلیس بودن را ندارن، لیاقت خدمتگزار این وطن و این ملت را ندارن. حالا همطور که شما میبینید این نفر بازنشسته است، از کار بیرونش کردن و باز میگوید که من آمادم اگر که هر کسی به تاجیکستان حمله کند برم از خاک تاجیکستان دفاع کنم. من از شما بینندگان و هموطنان عزیز سوال میکنم که کدام نفر آماده است از سعیدوف دفاع کند امروز؟ کدام نفر آماده است همین نفر را به حیث وزیر کارهای داخله امروز تعیین کند؟ این نفر میتواند هم با مجاهدی تاجیک زبان بیاورد، هم میتواند با مخالف تاجیک زبان بیاورد، هم میتواند با پلیس زیر دستش زبان بیاورد، هم میتواند بالا را قانع بگرداند که من هدفم برای چیز و برای چه حمله کردم. من دلیل رو یعنی دلیل آورده اثبات میکنم. میگوید من به اونها مطمئن ساختم که به خاطر چه این سرزمین رو گرفتم، وگرنه نسبت من پرونده جنایی باز کرده بودم. یعنی برای هدف رو اجرا کردن از تمام چی برخوردار است و میدواند که چیکار کند. باز میگوید که برای زبان تاجیکی من کوشش کردم که در اون منطقه چیکار کنم، تلاش کنم. تمام شعارهای زبان ازبکی رو بیرون کردم و در قلمرو تاجیکستان شعارهای زبان تاجیکی رو گذاشتم و خواستم که مردم زبان رسمی دولتی رو بدانن. امروز کسی نه اهل فرهنگ، اهل قلم، اهل یگان نفرش این نفر خدمت نکرده است. امامعلی رحمانوف در سال 2012 وزیر زمین را فروخت. این نفر زمین آورد، زمین نفروخت. زمین آوردن از زمین فروختن چقدر فرق میکند؟ این نفر زمین آورد به خاک تاجیکستان، زمین نفروخت. بدون یگان تیر انداختن، بدون یگان سلاح رو بدن خالی کردن. یعنی این قدر مصرف نداشته است همین انسان، مصرف نکرده است از بودجه تاجیکستان هیچ گونه.
ولی سرزمین رو بازپس گرفته است. شما کدر رو ببینین. کدر اینگونه می شود که وقتی که تو بدون خراجات یک جنگ رو پیروز می شوی، بدون یگان خرج، بدون یگان لوازم استفاده برنده سرزمین رو از خارجیان بازپس گرفته است. ضربه به بودجه کشور نزده است، پلیس ایلوگی دعوت نکرده است، فرمان نگرفته است از بالا. های عملی رحمانوف اومده است را وزیر کارهای داخله بماند؟ نه. چرا؟ چون این پهلوان است. این رحمانوف رو در هیچ حساب نمیکند، نمیگذاردش. همه فرمان رحمانوف رو قبول ندارد. کسی که بر اساس ارزش‌های این مردمی نباشد اجرا نمیکند، چون پهلوانو ترسون هستند. حالا امروزه پهلوانو را چاپی کردن در تاجیکستان، اینها را کانال بگذاره چاپلوسا را. مسئله دیگری رو فراموش نکنید. ما هزارها نفر به مانند ای داشتیم که متاسفانه در قلمرو تاجیکستان برای این ملت قهرمانی کردن و کارشان به یگان عنوان انجام داده، یعنی گان عنوان برایشان ندادن، قدردانیشان نکردن. ببینید همین نفر در سال 2002 82 نظام ازبک را بدون یگان تیر پراندن باز پس گرفته، یعنی 82 نظامی را اسیر کرد بدون یگان تیر پراندن. 82 نفر نظامی ازبکستان را زیر دستش گرفت، در حالی که خود 60 نفر زیر دستش داشت. با 60 نفر 82 نفر نظامی ازبک را چیکار کرد؟ اسیر گرفت. 37 کارخانه صنعتی مهم را از قلمرو تاجیکستان از قلمرو ازبکستان به تاجیکستان برگرداند. حدود 3500 شهروندی که شهروند ازبکستان گرفته بودن شهروند تاجیکستان کرد. راهی بین مسچو و استپنمینا از 150,000 کیلومتر به 18 کیلومتر پیوستان. برای زبان تاجیکی، برای زبان فارسی تاجیکی در اونجا تلاش کرد که مردم به زبان رسمیشان گپ زنند. خدمت‌های این نفر یک دو سه ما چند شب بگوییم، اسم ببریم با واقعا کم نیست. جلب کردن مخالفان در صفوف خود، اطمینان ساختن، جسارت کردن، ده ها می شود عنوان کرد. ولی کدام نفر در قلمرو امروزه تاجیکستان شما بیای عنوان ببرید که اسم ببرید که کار همین یتیم سعید رو انجام داده است، یک نفر شما عنوان ببرید. همین کدام نفر مثل همین سعید انجام داده است، شما یک نفر اسمش ببرید. ولی چون اسمش رستم است، رستم داستان رو شما فراموش نکردید از شاهنامه، چون اسمش رستم است، رستمانه چیکار کرد؟ برای سرزمین وطن و ملتش مبارزه بود و سرزمینش را بازپس گرفت و میگوید که هیچ عنوانی از هیچ نفر انتظار ندارد. هزارها دشمن این ملت، خائن این ملت را میداند که عنوان گرفته است، ولی خودش طلبگار عنوان نیست. اینها باید قدردانی کرده شوند. هم دیاران و هموطنان عزیز، ما میتونیم در این موضوع سالها صحبت کنیم. برای همین بیایید با خودمان سوال کنیم که ما برای قدردانی کردن از همین شخصا کار را انجام دادیم، شاید این را فراموش کردیم، شاید رستم سعیدوف را واقعا فراموش کردیم، چون از سال 2006 آخرش اول 7 تا امروز دیگر در صفوف نیروهای نظامی کار نمی کند، بیرونش کرده. ولی کاری کرده است که تاریخ تاجیکستان او را گواه می شود. مطمئن باشید که بعد از رفتن عملی رحمانوف حرفای این نوع اسمی با حرف زرین نوشته می شود و مخصوصا در همون نوعیه استپمن نوشته می شود.
حتی می شود که همون ناحیه را به اسم رستم تبدیل داد و دهات و جماعت هایش رو به اسم همون مجاهدان ریش درازه که چیکار کردن؟ رفتن خدمت کردن و زیر دست این همین نفر جنگیدن و این سرزمین رو گرفتن. وحشت وارد کردن در چشم ازبک ها. آماده بودن بدون فرمان بالا بیروان قربانی کنن، جان بدهن و سرزمین تاجیکستان رو بازپس بگردونن. این رو میگوین خدمت کردن، این رو میگوین مبارزه بردن، این رو میگوین وطن رو دوست داشتن. اگر ما بگذاریم از اون کاری که یک انسان در صف نظامیان چگونه کار میکند، خب ما از رستم سعیدов عنوان کردیم چندین کارهایش رو، به مانند اسیر گرفتن، سرزمین رو بازپس گرداندن، 37 کارخانه رو بازپس گرداندن، 3500 نفر رو شهروندش رو تاجیکی گردانیدن، پشتیبانی زبانی تاجیکی و فارسی کردن و علاوه بر این تمامی راه ها را کوتاه کردن بین مسشاه و استپمن و کارهای دیگری که انجام دادن. خب در دوران جنگ شهروندی کماندیرهایی را که خود سرانه کار میکردن اونها را اعتبار ندادن و بازپس دستگیر کردن، به جوابگری کشیدن و هزارها کارهای دیگر. حالا یک نفر در ساحه نظامی چنین خدمت ها میکند، اما ما برگردیم به ساحه کمک رسانی که جسمانی است، یعنی منظورم که در راه مبارزه. حالا ما برمیگردیم به سرنوشت عزت امان. عزت امان یک از فعالانی اجتماعی و راهبر مرکز تاجیکان مسکو بود که بسیار بسیار در شبکه‌های اجتماعی فعال بود و همیشه پیوسته از حقوق مهاجران دفاع میکرد. من نمونه مثال آشکارش را دارم که همین نفرانی که دپورتاسیون شده بودن در فدراسیون روسیه برای باطل گردانیدن همین دپورتاسیون اینا از هر دی همینا 5000 یا 10000 گرفته بود، در حالی که اینها آموده بودن نمیفهم سومیز کلانی بتیان و چکار کنن تاجیکستان برون از اونجا دپورتاسیون بر حد یعنی سرسان سرگردان شوند. ولی همین عزت امان در طول 10 تا 15 هزار برای 2 نفر دپورتاسیون همونا را، یعنی من این کار بعدا خبر شدم که عزت همین کار همینا را انجام داده است. همچون حقوق شناس میرود کمک میکند، خدمت حقوقیش را خیلی کم از دیگران میگیریم. علاوه بر همین در زمان کووید 19 یک فوند باز کرد و در این فوند تمامی مهاجرانی که گرفتار بودن نمیتوانستند به نان، به غذا، به مال تامین شوند، اونها را تامین کنند. حتی نه تنها مهاجرای تاجیک را بلکه تمام کسانی که نیازمند بودند. مرکزهایی یعنی با تاجران صحبت کرد، همچون از فود سیتی و دیگه مراکز سودا و از اونجا لوازمات میگیری و مرکزهای باز کرده بود که از کجا میتوانی برای کمک دریافت کنی و واقعا به مردم خدمت کرد. در همون زمان کرونا ویروس شده بود، علاوه بر همین بازم مبارزه اش رو ادامه داد. هر روز یک نفر رو شبانه و روزانه نوبتدار میمون در مرکز تاجیکان که به زنگ‌های دیگر رو پاسخ بتین و این رو باید همچون یک قهرمانی که به مهاجر، به هموطن، به کسی که مظلوم است کمک کرده است عنوان کرد. ولی امروز در کجاست؟ چرا امروز قدردانی کرده نمیشود؟ مثل رستم سعیدov این نفر هم نیست، از خدمت کردن برکنار کرده شد توسط حکومت، پاسپورتش باطل کرده شد و به تاجیکستان به پشت پنجره کشیده شد. نفر دیگر کرامت شریپov
یکی فعال اجتماعی و سیاستمدار برجسته تاجیک که در روسیه مرکز مهاجران مهنتی تاجیکستان رو تأسیس داده بود و زیاد در تمام رسانه ها بسیار به شدت از تاجیک دفاع میکرد. ما قصه نوار جمشید و روشن رو در یاد داریم. کسی که در تمام تلویزیون ها این رو باطل ایران کرد و در روی همون نفری که اسمش رو به نظرم جمشید نامیده بود در روش گازیتای گلاس میگرانت رو شپید و گفت شما هیچ بخششی ندارید. نیمی شب زنگش میزنن که اکا کرامت در فلان جا ما رو اذیت میکنن، میخیس میره. همین مشکلات بازار صدوات و دوبلینا همین نفر رفت تمام هم مشکلات رو حل کرد. از روی همون مشکلات هم حکومت روسیه هم حکومت تاجیکستان به سرش فشار آوردن، دپارتاسش کردن، در تاجیکستان زهر دادن، بالاخره کشتنش. کدام عنوانی براش دادن؟ حتی در تاجیکستان باز رفت یک شهروندی تاجیکستان براش ندادن که دردسرشون نشود. این ملت کدام نفر رو قهرمان میشمارد؟ این ملت کدام نفر رو اجرگزار میداند؟ کدام نفر رو قدر میکند؟ آیا شما قدر میکنید همین شخصیت رو یا نه؟ شخصیت ها رو قدر میکنید یا نه؟ یا فقط کسایی رو قدردانی میکنه که به مانند امام علی رحمان و امثال او باشه؟ اگر ما این فراموش کنیم مسئله عمر علی قواتف باید بر بگردیم اهمیت بدیم. عمر علی قواتف یکی از شخصیت های برجسته تاجر، خدمتگزار، سیاستمدار، کسی که واقعا در زمان کاریش در تاجیکستان به ده ها هزار نفر جای کار میداد، از همینجا پرواز میکرد از به دیگه کشور میرفت که سرمایه گذار جلب کنه به تاجیکستان بیارد. و بعد از آنی که در تاجیکستان سال 2011 کنفرانسی برجسته برگزار کرد و همین حکومت رو فشار آورد، چیکار کردن؟ در ضد او پرونده ها باز کردن و تلاش کردن که او را دستگیر کنند، ولی او موفق شد از اونجا فرار کند به فدراسیون روسیه و بعدا در فدراسیون روسیه طرف دبی و در دبی بازداشت شود، بیاد قرقیزستان، از قرقیزستان قزاقستان، از قزاقستان ترکیه و در ترکیه چیکار کند؟ مبارزه سیاسی خود را در مقابل رحمانوف ادامه بدهد و بالاخره سال 2015 در ماه مرد بود که اشتباه نکنم به قتل رسانیده شود، به شهادت رسانیده شود از جانب همین حکومت. توانست دهان نفر را در راه سیاست فعال بکند و صدایش به گوش تمام کسانی که باری از سیاست شنیده نبودند سیاست بشنوند، از ناعدالتی این حکومت، این دیکتاتور بخبر شوند. ولی عاقبت چی؟ عاقبت به شهادت رسید و تا امروز قدردانی از جانب این ملت می شود. متاسفانه این ملت قدردانی اشخاصی که قهرمانانه کار میکنن نیست و هیچ وقت به قهرمانان خود چیکار نمیکند؟ اجر نمیگذارد. همیشه از پشت کسانی میرود که اون نفر ضرر به این ملت میرسانند. همونطوری که گفتم در همون ناحیه استپمن اکثریت مردم شهروند ازبکستان گرفتن در همین چند سال. در همین دور نرویم، در همین ولایت سوخت، در همین وروخ خودمون چند نفر شهروند قرقیزستان گرفتن. ولی با همین پستی ها که بالای مردمی بدخشان میآید اینقدر اینا را اذیت میکنن، اینقدر پستی وارد میکنن، همین حکومت رحمانوف میآید از تمام حالت اینا را چکار میکنن؟ پس میزنه، پستی وارد میکنن، ولی اینا سرفرازانه میستن. وقتی قلمروی بدخشان به چین فروخته شد، اینا نه شهروند چین گرفتن نه به چین فروخته شدن، ایستادن و مبارزه بردن، گفتن قلمرو ما به چین نفروشید. چند نفرشون جان داد، شهادت داد، ولی نفروختن ملت و وطنشان رو. ولی تاجیک ما در وروخ شهروند قرقیزستان گرفت، تاجیک ما در استپمن شهروند ازبکستان گرفت.
میگن یک نقطه بس است اگر شعور است ورنه دیگه دوامش رو ادامه ندیم. دوستان گرامی واقعا نگران کننده است. حالتی که به میون میاد واقعا نگران کننده است. باید ما در خودمون شک داشته باشیم. باید شک داشته باشیم که چرا ما نمیتوانیم، چرا ما نمیتوانیم یک ظالم از بین ببریم، چرا ما نمیتوانیم ملت رو مطمئن بسازیم که ملت این وضعیتی که ما رفته شدیم وضعیتی درستی نیست. بیاید برگردیم در مقابل دیکتاتور بیستیم و ملت رو به سرفرازی پیش ببریم. ما میبینیم که همین حکومت توانایی ندارد. کسی که خدمت میکند از صفوف نظامیان یا از صفوف خدمتگاران بیرونش میکند به هر راهی نباشد. اگر هر چی طولانی صحبت کنیم باز هم صحبت ادامه می‌یابد و بر همین اساس صحبت رو طولانی نمیکنیم. دوستان و هموطنان عزیز، من امیدوارم که برنامه‌هایی که ما میکنیم از جانب شما دستگیری میشود. بچه‌ها لایک بگذارید، پدیلیت کنید، کوشش کنید که بیشتر نظریات بنویسید، سوال کنید در کامنت‌ها یا به برنامه پیوست شید و موضوعی که گذاشتیم در مورد موضوع صحبت کنید. ما کوشش میکنیم موضوع را ساده صحبت کنیم. همونطوری که شما میبینید چند روز اخیر من به زبان ساده تری صحبت میکنم. اگر که زبان اولم ساده تر نباشد پس دیگر نمیدونم از قصد ساده تر شد چگونه برای شما سمو میدیم. بیاید دوستان گرامی و هموطنان کوشش کنید در برنامه اشتراک کنید. بیاید فکر نظر خودتون رو راجع این اون موضوع بیان بدارید. در کوشش کنید که در هر سطحی که میتونه صحبت کنید در همون سطح فکر نظرتون رو بگویید. اگر که فکر کنید که من زبان شما رو نمیفهمم اشتباه میکنید. من لهجه‌های گوناگون تاجیکستان رو میفهمم و مشکلی ندارم با این. و شما بیایید بپیوندید با همون لهجه‌ای که خودتون صحبت میکنید با اون لهجه فکر نظرتون رو بیان بدارید و بگویید. و هیچ نفر مانی فکر نظر بیان کردن فکر نظر شما نمیشود. اما ان شاء الله تا قدر توانایی ان شاء الله به شما فرصت میدیم تا اینکه فکر نظرتون رو بگویید. ان شاء الله که برنامه‌ها رو همین گونه ادامه میدیم و هر روز سه شنبه ما چون هفته گذشته نتونستیم در روز سه شنبه برنامه بکنیم، برنامه رو بر روز یک شنبه گذاشتیم و در روز یک شنبه بعد از سفر برگشتن برنامه را شروع کردیم و این برنامه ما بازم امروز در روز سه شنبه دوباره برگزار کرده شد و هفته بعد ان شاء الله کوشش میکنیم که برنامه در روز سه شنبه و سمت شما پیشکش کرده شود و پیرامون موضوعی که ان شاء الله همین انتخاب میکنیم و ملت در خدمت باشیم و بتوانیم که قدر امکان در شعور شما، در تفکر شما تاثیر بگذاریم یا دیگرگونی به میان بیاریم. شما را دیگه وقتتون از زیاد نمیگیرم دوستان گرامی، چون برنامه قبلی ما تقریبا 2 روز پیش بود. دیگه امروز هم 1 روز پیش نمیخوام زیاد وقت شما را بگیرم، زیاد صحبت کنم، وگرنه صحبت خیلی طولانی است و صحبت خیلی زیاد است. سالتون ماها و سالها بشینیم حرف بزنیم، حرفا تمام شونده نیست، چون ظلم هر روز زیاد میشود و مخصوصا در مسئله مهاجرت مهنتی که هر روز اخبارهای جدید و دلخراش به میان میآید که ما میتونیم اینها رو هر روز دربارهشون ساعت‌ها صحبت کنیم. ولی بازم نگرانی کننده است، جان زننده است و ما چندی از مسئله منفی صحبت کنیم شاید شما را دلتون سرتر شود. به این خاطر کوشش تلاش میکنیم که بیشتر در مسائل مثبت صحبت کنیم و مخصوصا موضوعی که امروز ما صحبت کردیم موضوع مثبت بود نه موضوع منفی. ما در مسئله رستم سعیدов صحبت کردیم که چه قهرمانی کرد برای تاجیکان و این مسئله خوشبختی است. این مسئله مفید است که واقعا هم یک نفر در تاجیکستان به زمین همین مشکلی ها میتواند یک کاری مثبت یک در جامعه تاجیکستان بیارد و دل مردم رو خوش بگرداند و چون این واقعه ها در تاجیکستانی که او قدر تاریخ طولانی ندارد رخ داده است و همطور نمونه مثال شما در رستم سعیدов دیدید که واقعا هم تا امروز زیاد در رسانه ها نشر نمی شود، زیاد براش گفتن نمی شود و من نمیدونم حال رستم سعیدov در چه حالت قرار دارد و زنده است، از دنیا درگذشته است و در کدام حالت قرار دارد این رو من نمیدونم. ولی به هر حال امیدوارم که رسانه ها موفق میشن در میتونن از ایشان یک مصاحبه جدیدی دیگری بگیرن و از ایشان مردم بیشتر آگاه شود که چنین قهرمانان وجود داشت و چنین نفرایی بود که برای تاجیکستان خدمت کرد. امیدوارم که چنین واقعه ها رخ بدهد و روزنامه‌نگاران بتوانند در این مسئله کار بکنند. دیگر شما رو به خدا میسپارم. من بودم عبیدالله سعیدی در برنامه 32 قدرت و حقیقت طول 1 ساعت چند دقیقه در خدمت شما و امیدوارم که بازم بتوانیم در برنامه بعدی در خدمت شما قرار بگیریم. شما رو به پروردگار میسپارم. الله همه شما رو در امان و حفظش نگهدار.
نگهبان باشد. سلام علیکم همدیران و هموطنان عزیز.